بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت مخاطبین عزیز اقتصاد روا. در این نشست قراره که به بحث فعال شدن مکانیسم ماشه و بررسی تبعات اون بپردازیم. در محضر جناب آقای دکتر مصطفی دولتیار هستیم، مدیر اسبق اروپایی وزارت امور خارجه. آقای دکتر اگر صلاح می‌دونید خودتون به مخاطبین ما معرفی بکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده سلام عرض میکنم و توفیقی است که در خدمت دوستان هستیم و امیدواریم که این جلسه هم بتونه جلسه مفیدی باشه. در خدمتتون هستیم. خیلی متشکرم آقای دکتر. آقای دکتر، حالا در خصوص بحث فعال شدن مکانیسم ماشه چند تا سوال مطرح میشه که حالا من قصد دارم اینا رو به ترتیب بپرسم. سوال اولی که دارم اینه که ایران چه ابزارهای حقوقی و دیپلماتیکی داره که بتونه از تبعات و یا حالا آثار فعال شدن مکانیسم ماشه کم بکنه؟ طبعا ابزارهای حقوقی ما خلاصه شده در بحث آژانس که به هر حال به عنوان یک عضو مسئول MPT اونجا حضور داریم و با توجه به حضور کشورهایی که در مجموعه غیر متحدها عمدتاً با ما همراه بودن در سالهای گذشته و حضورشون اونجا طبعا میتونه به عنوان یک جمع حمایت کننده به ما کمک کنه مباحثمون رو اونجا پیش ببریم. هرچند که نهایتاً جو غالب در همه مجامع بین‌المللی با کشورهایی است که عمدتاً این مجامع را ایجاد کردن و بهشون به عنوان یک ابزار برای پیشبرد سیاست‌های خودشون نگاه میکنن و تجربه اخیرمون در آژانس و نحوه عمل کرده در مورد کل آژانس نشون داد که به هر حال این تشکیلات ها و رژیم های حقوقی و نهادهای حقوقی در تحلیل نهایی غیر از یک ابزار در خدمت سیاستگزاران جهانی نیست، ولی به هر حال برای ما هم به عنوان یکی از فرصت‌ها و ابزارهایی است که بتونیم اونجا از منافع خودمون دفاع کنیم. ابزار حقوقی دیگه‌مون صحنه سازمان ملل متحد هست که این روزها هم 80 سالگرد تأسیسش هست و سران کشورها معمولا هر سال در این ایام اونجا جمع میشن، مباحث و دیدگاه خودشون رو مطرح میکنن و سعی کنن که اهداف ملیشون رو اونجا هم تبیین کنن و هم یارگیری کنن در جهت تضمین منافعشون. طبعا امسال هم مقامات عالی رتبه ما اونجا حضور خواهند داشت. یک فضایی است و یک فرصتی است که بتونن دیدگاه‌های ما رو و حقوقی که از ما تضییع شده رو اونجا مطرح کنن و تلاش کنن یارگیری کنن در جهت حمایت از منافعی که از ما تضییع شده، مخصوصا در بحث هسته‌ای. طبعا مکانیزم‌های حقوقی دیگه هم هست در قالب دیوان‌های داوری و ICJ، دیوان دادگستری بین‌المللی، که خب البته مکانیزم‌ها و سازوکارهاشون خیلی زمان برای طولانیه. در قصه فلسطین تجربه کردیم که ولو دیوان بین‌المللی دادگستری رأی میده به نفع فلسطین، ولی در واقع امر اتفاق نمیفته. ICC دیوان کیفری بین‌المللی رأی میده در علیه جنایتکاران اسرائیلی، ولی در عمل اتفاقی نمیفته. ولی به هر حال اینها ابزارها و سازوکارهای حقوقی هست که در اختیار همه کشورها از جمله ما هست. اینکه چطور بتونیم از این ابزارها استفاده کنیم یه بخشیش هم مربوط میشه به نحوه تلاش و عملکرد خودمون. اگر طبعا تلاش بیشتری بکنیم احتمال نتیجه بهتری هم هست. اگر دعا بدیم و به قول معروف ناامید بشیم
طبعا شرایط بدتر میشه. خیلی متشکرم دکتر. سوال دیگه که مطرح میشه اینه که جایگاه دیپلماسی دو جانبه ایران در مقایسه با دیپلماسی چند جانبه و سازمانی برای مقابله با آثار مکانیسم ماشه چیه؟ مراد از دیپلماسی دو جانبه بیشتر با تمرکز بر اون کشورهایی که به صورت اساسی باهاشون تعامل داریم، حالا چه در قالب منطقه مثل امارات و عراق و غیره و چه در اشل بین‌المللی مثل چین و روسیه و هند. قطعا این شرایط بر روابط هم دو جانبه ما، هم منطقه‌ای ما، هم روابط چند جانبه ما و هم روابط بین المللی ما تأثیر گذاره، در اینکه تردیدی نیست. اما اینکه چقدر تأثیر گذار هست باز 50% قصه ما، این 50% طرف مقابل. طرف مقابل میتونه کشور همسایه مثل عراق یا ترکیه باشه یا امارات که شما اشاره کردید. 50% هم خودمون هستیم. یه مقدار ساز و کارهای تصمیم گیری داخلیمون باید چابک‌تر بشه. یه مقدار گیر گرفتاری ها و اون ساز و کارهای لش و طولانی و اصطلاح حلزونی بوروکراتیکمون، اینها رو باید کاهش بدیم و سامانه تصمیم گیری در مخصوصا حوزه اقتصادی و تجاری کشور رو باید چابکش بکنیم. الان یکی از مشکلاتی که فعالین اقتصادی ما باش مواجه هستن، چه تولید کنندگان چه تجار، همیشه می‌بینیم که از این روند طولانی بوروکراتیک در تصمیم سازی ها و تصمیم گیری ها مینالند و طبیعیه که خب این خودش 50% قصه است. در تعامل با کشورهای همسایه هم همینطور. هر حال ما توانمندی ها و ظرفیت های متنوعی داریم و همین کشورهای همسایه در 15 تا کشور همسایه داریم. خود این یک بازار 500-600 میلیونی، ظرفیت کمی نیست. ما بدون هیچ واسطه‌ای با این کشورها میتونیم در ارتباط باشیم. به غیر از حالا بحث راه‌های آزاد دریایی که در اختیار ما هست، با این ساحل طولانی کم نظیری که ما داریم، چه در جنوب چه در شمال، اینها همش فرصته، اینها همش امتیازه، اینها همش ظرفیت‌های بی‌بدیلیه که کشور ما داره و میتونه با دنیا بدون هیچ مانع و واسطه‌ای تعامل داشته باشه. خب تعاملات ما با همسایه هامون، اگر کسی شاخص‌هایی رو بخواد براش در نظر بگیره، به اذعان خود افرادی که درگیر تعاملات هستن ما از بخشی از ظرفیت همون داریم استفاده میکنیم. با عراق، با ترکیه، با بقیه. الان چند روز پیش سفیر ازبکستان بود، میگفت که اومده بود اصفهان، میگفت که دو تا رئیس جمهور نشستن و هم یه توافق کردن که سطح تعاملات تجاری دو کشور از 500 میلیون دلار فعلی برسه به 2 میلیارد دلار. خب میگفت ما حالا چیکار کنیم؟ یعنی طرف مقابل ما این آمادگی داره که تو همین شرایط تعاملات تجاریش با ما رو 3 برابر کنه. خواهانه. این ماییم که باید بتونیم پاسخگو باشیم و پاسخگو بودن ما یکی از ضرورت هاش اینه که سامانه های تصمیم سازی و تصمیم گیریمون رو و تسهیلات بوروکراتیکمون رو در اختیار تولید کننده و صادر کننده و وارد کننده بگذاریم. خیلی نگران اسنپ بک و پیامدهاش نباشیم، خودمون رو دریابیم. الان یه مقدار زیادی درگیر خودمون هستیم به نظر من. این مشکل جدیه که هیچ ربطی هم به اسنپ بک و آمریکا و دیگران نداره، خودمون رو دریابیم. یعنی با چالاک سازی دستگاه‌های
بوروکراتیک که داریم میتونیم از نه تنها تبعات اسنپ بک بلکه تبعات دیگر تحریم هم میتونیم بکاریم. حالا آقای دکتر در این زمینه یه سوالی که مطرح میشه ممکنه بر مخاطبین وجود بیاد اینه که آیا فعال سازی مکانیسم ماشه منجر به این میشه که ایران از کریدورهای بین‌المللی مشخصا کریدور شمال و جنوب و کریدور غرب شرق چین یک کمربندی یک راه حذف بشه یا نقشش تضعیف بشه؟ شما اینو چطوری ارزیابی میکنید؟ ببینید کریدورها که الان روز هم راجع زیاد صحبت میشه و حالا بعضی‌ها میگن جنگ کریدورها، بعضی‌ها میگن رقابت کریدورها. کریدورها از قدیم، از زمانی که جاده ابریشم، جاده ادویه و جاده اون یکی که از افغانستان میمد، حالا اسمش از خاطرم رفت، در حال کریدورهای قدیمی و همچنین کریدورهای جدید، اینها منطقه اصلیش منطقه اقتصادیه. کریدور درست میشه که با سرعت بیشتر و هزینه کمتر بتونه بار رو به مقصد برسونه، حالا بار یا مسافر یا هر کدوم از اینها. موقعیت جغرافیایی و ژئوپلیتیک ایران در مرکز این کریدور هاست، چه شمال و جنوبش چه شرق و غربش. لذا منطقه اقتصادی قصه اقتضا میکنه که هر کس میخواد در این کریدورها سرمایه گذاری کنه و از مواهبش بهره مند بشه در آینده، اگر بخواد بر اساس منطقه اقتصادی عمل کنه نمیتونه ایران رو نادیده بگیره. این یه امر خیلی روشنه، 2 تا 4 تاست. ولی خب فقط این نیست، ملاحظات سیاسی و ژئوپلیتیکی هم در این قصه تاثیرگذاره. مثال خیلی روشنش حرکت اخیر آمریکایی بود که یه مدتی به هند به قول خودشون معافیت داده بودن که در بندر چابهار ما بتونه فعالیت کنه. حالا میاد و معافیت هند رو برمی‌داره. یه تصمیم کاملا سیاسی. یا بقیه سرمایه گذاری هایی که بخوان کشورهای مختلف در حوزه کریدورها بکنن، قطعا منطقه اقتصادی حکم کنه که در ایران سرمایه گذاری بکنن. ولی خب منطقه سیاسی و ملاحظات سیاسی بعض وقتا مانع میشه. این به معنی اینکه ایران حذف میشود نیست. این به معنی اینه که این پروژه ها با تعویق و تأخیر مواجه میشه. کما اینکه چینی هم همینطور بعض وقتا شل کن صفر کن کار رو دنبال میکنن. چرا؟ منطقه اقتصادی قصه که تغییری نمیکنه. اون شل کن صفر کن ها ناشی از ملاحظات سیاسیه که خب طبیعیه نمیخوان به قول خودشون حساسیت ایجاد کنن در تعاملاتشون با بقیه کشورها. و خب میدونیم که بالاخره آمریکایی‌ها هنوز طرف تجاری اول چین هستن، اروپایی‌ها جزو طرف‌های تجاری عمده چین هستن و طبیعیه که فشار اونها میتونه تاثیرگذار باشه که پروژه ها از وقتا با مکس یا تأخیر مواجه بشه. ولی آنچه مسلم هست، اگر ما خودمون بعضی از حلقه های مفقوده‌ای که توی این کریدورها داریم، مثل اتصالات ما در شمال، آستارا با آذربایجان، با بصره، با خرمشهر، یا پایین چابهار، گوادر، یه سری حلقه های کوچیک هست که میتونه این شبکه کریدوری ما رو تقویت کنه و اینا بعضیش سابقه 30 ساله داره. اینا رو اگر ما خودمون سابقه یه عملیاتی شدن این پروژه های کوچیک بعضی وقتا به 30 سال هم بله کشیده میشه. بله. اون طرف سرخسمون باز برای دسترسی به آسیای میانه یه جاهایش نیاز به بازسازی یا نوسازی داره، یه جاهایش سری حلقه‌های مفقوده کوچیکی داره که با شهرهای دیگه بتونه مرتبط بشه. اینها نیاز داره که خودمون جدیت بیشتری داشته باشیم. همین راه آهن خرمشهر بصره، چلمچه بصره، این 30 کیلومتر راهه، ولی از بعد از
سقوط صدام تا حالا به نزدیک 20 سال داره میشه، ما هم روز 30 کیلومتر نتونستیم به هم وصل کنیم. البته بخش از مشکلات هم اون طرفه، من نمیخوام بگم همش تقصیر ما. عراقی ها هم ملاحظاتی دارن و هر وقت هم که نشستیم صحبت کردیم و توافقات متعارف سیاسیش انجام شده، وقتی میخواد وارد اجرا بشه اونها هم بازی فشارهایی از بیرون بهشون وارد میشه که به بهانه‌های مختلف این پروژه مقدار با تأخیر انجام میشه. یا اتصالمون به از طریق کرمانشاه به باز شهر مسیر عراق، اینها بعضی وقتا هم صحبت میشه که مثلا اون مسیر توسعه عراق فرضاً میخواد رقیب کریدور ما بشه، در حال یا اون مسیر چین پاکستان بندر گوادر سیپک بهش میگن. به نظر من اینها رقیب هم نیستن. یا مثلا بندر گوادر بندر چابهار، بعضیا تبلیغ میکنن که اینها رقیب هم. نه، اینا میتونن مکمل هم باشه. به چه شکل مکمل هم باشه؟ وقتی که ظرفیت‌های بندر گوادر با ظرفیت‌های بندر چابهار با یک خط ریلی به هم متصل بشه، اینها میتونن به قول معروف به هم دیگه سرویس بدن و طبیعیه که در یک هم افزایی متقابل میتونن هر دوشون بیشتر بهره مند بشن، چون ظرفیت ها به هر حال رو به افزایشه دیگه، نیازمندی ها رو به افزایشه. شاید ما همه ظرفیت هایی که کشورهای دیگه نیاز دارن که از این کریدورهای شمالی جنوبی استفاده کنند و نتونن تو چابهار سرویس بدن، ولی اگه بیاد توی گوادر بخشیش تخلیه بشه و از طریق راه آهن بیاد و از مسیر ایران منتقل بشه، طبعا این به نفع ما هست. یا مسیر عراق، مسیر توسعه عراق قرار خلیج فارس رو به ترکیه وصل کنه. خب ما در دو نقطه حداقل میتونیم بهش وصل بشیم، یکی همین بصره و یکی هم خانقه از طریق کرمانشاه. وقتی این شبکه ها به هم وصل بشه، از نگاه هم افزایش نگاه کنیم، این ظرفیت ما رو هم افزایش میده. میتونه از وقت ما میفتیم توی یک نگاه های رقابتی منفی به جایی که بیان بیشتر به هم افزایی نگاه بکنیم. و در هر حال چه ما با اونها هم افزایی بکنیم یا اونها با ما هم افزایی بکنن، چه نکنیم خودمون باشیم، این منطقه اقتصادی که میگه آقا اینجا 4 راهی است که هر کسی میخواد سریعتر با هزینه کمتر بار و مسافرش رو منتقل بکنه، این مسیره، اینو کسی نمیتونه انکار بکنه. یعنی اینطور به بیان دیگه میتونیم اینطوری تعبیر بکنیم که با توجه به مزیت‌های ژئوپلیتیک، اقتصادی و حالا ابزارهای سیاسی که ایران داره، چه از سمت ایران و چه از سمت دیگر کشورها یک جورایی مشروعیت این فعالسازی مکانیسم ماشه زیر سوال میره. درسته؟ میتونیم چنین تعبیر رو بکنیم؟ والا خب این به این نحو که اون اثری که مقرر شده است در منشور ملل متحد به لحاظ عملی و اجرایی رخ نده. چی رخ نده؟ مثلا اینی که کشتی سازی ایران الان خطوط شیرانی ایران الان تحریمه، بحث فروش نفت ایران تحریمه، اینو تعبیر بکنیم که دیگر کشورها به دلیل منافعی که دارن در واقع به ادامه کار با ایران میپردازن، حالا تحت شرایط خاص‌تر یا شرایط سخت‌تر. تو میتونین تعبیر بکنیم؟ یعنی عملا همینطور هست. حالا ما در صادرات نفت اونم همینطور عمل میکنیم. خب وقتی کشتی هایی که حامل نفت ایران هستند و تحریم میکنن، نفت ما از چطوری صادر میشه؟ یک شیوه های دیگری ولو حالا بگیم غیر متعارف ابداع میشه برای که این کار انجام بشه. چرا؟ چون دنیا به این انرژی نیاز داره، لذا میره راهش هم پیدا میکنه. خیلی متشکرم دکتر. چند وقت پیش اینجا یه نمایشگاهی بود در اصفهان، نمایشگاه قطعات صنعتی. یه فردی از تهران اومده بود، یه غرفه بزرگی هم داشت.
ازش پرسیدم که چه میکنید؟ گفت که خب ما وارد میکنیم و کارخانجات مختلف رو تقسیم میکنیم. گفتم برای واردات مشکلی نداری؟ گفت خب چرا مشکل که هست، ولی برای هر مشکلی هم یه راه حلی هست و ما اگر بخوایم خود ترامپ هم توی جعبه میذاریم براتون میاریم منتها از راهش از که برای انجام و رفع نیازمندی ها که مهمترینش هم بحث انرژی هست. طبعا راهکارهای خاصش اگر مسیر طبیعی قانونی متعارفش فراهم باشه طبیعیه که همه ترجیح میدن از اون مسیر استفاده کن. اما اگر برای مسیر طبیعی متعارفش مانع تراشی بشه که منطق اقتصادی نداره دلیل منطق سیاسی داره، طبیعیه که اونهایی که علاقه مندند و منافعشون اقتضا میکنه تلاش میکنن که راههای غیر متعارف رو برش پیدا کنن و ما عملا در همین حوزه بخشی از تجارت خارجی داره از طریق طرفی تجاریمون. حالا خود ما طرفی تجاری ما نیازمند تعامل تجاری با ما هستن، هر جا که با ما مواجه بشن سعی میکنن مسیر آلترناتیو و مسیر جایگزین رو پیدا کنن. طبعا ما هم باید کمکشون کنیم. آقای دکتر، سوالی که مطرح میشه اینی که فعال شدن مکانیسم ماشه چقدر باعث تضعیف بیش از پیش اعتبار سازمان ملل شده. یعنی میتونیم اینطوری تعریف بکنیم که سازمان ملل یک جورایی به سرنوشت جامعه ملل دوچار شده و دیگه نمیتونه پاسخگوی چالش‌های بین‌المللی باشه. بله، خب این یه تجربه به قول معروف ناگواره بود برای سازمان ملل، مخصوصا برای اعضای P5، مخصوصا دوتایی که مخالف این روند هستن به طور مشخص چین و روسیه. خودشون اسمش رو گذاشتن استراتژیک ترپ، یعنی تله راهبردی، و برای اولین بار هست در طول تاریخ سازمان ملل متحد که دو تا عضو دارای حق وتو بر اساس منشور امکان استفاده از حق وتو ندارن. این حق وتو ازشون سلب شده که خب برایشون خیلی حیثیتیه و برایشون میتونه پیامدهای راهبردی در از مدت داشته باشه و اگر این به عنوان یه پرسیدنت اصطلاح سابقه در عملکرد سازمان ملل متحد جا بیفته، طبیعیه که این ساز و کار حق وتو که اینها مدعیاً 80 ساله تونسته صلح و امنیت بین‌المللی حفظ بکنه دچار یک سکته‌ای و یک شکافی میشه که معلوم نیست پیامدش در آینده چه شود. لذا این طبیعیه که مخصوصا الانم که با این مواضعی که گرفتن چین و روسیه و البته برخی دیگه از کشورهایی که با این تصمیم موافق نیستن در سازمان ملل بحث مکانیسم ماشه، اظهاراتشون چه بیانیه های حقوقی که دادن، چون هم روسیه بیانیه حقوقی داد قبل از اینکه این تصمیم گرفته بشه، هم چین بیانیه های مفصلی هم دادن که مشخص بود حقوقدان هاشون نشستن نوشتن و استدلال های جالبی هم توش هست. و این الانم که استیتمنت های سیاسیشون رو تو جلسه مشاهده میکنیم و اظهاراتی که بعداً داشتن، طبیعیه که این اتفاقی که افتاده برای حداقل 2 تا از اعضای دارای حق وتوی سازمان ملل و شورای امنیت یک رویداد ناگواری و غیر قابل قبولیه که ناچارن درش گرفتار شدن و اگر این ادامه پیدا کنه، اینجور تعاملات در سازمان ملل ادامه پیدا بکنه، طبیعیه که فرمایش شما درسته که این ساز و کار دیسفانکشنال میشه، بسیار ناکارآمد میشه و ممکنه به سرنوشت جامعه ملل هم دچار بشه.
منتها نه به سرعت طبعا توی پرسپکتیو و چشم اندازه طولانی مدت میشه دیگه همچین موضوعی رو تصور کرد، چون چین هنوز خودش رو در جایگاهی نمیبینه که با این نظامی که ما بهش میگیم نظام سلطه و یک جانبگرایی آمریکایی با پشتوانه کشورهای اروپایی هنوز خودش رو در آمادگی کامل برای به چالش کشیدن جدی این سازوکار نمیبینه. هنوز خودش رو یک کشور در حال توسعه قلمداد میکنه که باید توانمندی هاش رو همچنان افزایش بده تا شاید یک روزی به مرحله برسه که حس کنه میتونه ایسته و این سازوکار رو به چالش بکشه. برای ما طبیعیه که بله این سازوکار پاسخگو نبوده. در 40 سال گذشته در تجربه جنگ عراق علیه ایران هم ما این رو تجربه کردیم که این سازوکاری نیست که برای اجرای عدالت و تأمین حقوق همه ملت ها برپا شده باشه. این سازوکار توسط کسانی که تأسیس شده به تعبیر کیسینجر تو کتاب ورد اوردر به صراحت میگه که آقا ما این سازوکارات درست کردیم که بتونیم تمدن غربی رو حفظ کنیم و منافع خودمون رو تامین کنیم. هر کی بیاد تو این چارچوب با ما بازی کنه، همراهی بکنه، ویلکام میگیم. هر کی بخواد این سازوکار رو به چالش بکشه از همه توانمون استفاده میکنیم که نابودش کنیم. یعنی شما همچنان این ارزیابی رو دارین که سازمان ملل متحد ولو با یک سری معایبی هنوز میتونه اون صلح جهانی رو در واقع حفظ بکنه؟ صلح جهانی که تامین کننده منافع تمدن آنگلوساکسون غربیه. چون میبینید که در کشورهای در حال توسعه حتی جنگ‌های مصنوعی هم به راه میندازن. الان شما تو آفریقا نگاه میکنید جاهای مختلف از جمله سودان میان دعواهای مسیح مصر راه میندازن. سودان شمالی و سودان جنوبی درست میکنن و تو خود سودان شمالی دوباره دعوایی راه میفته، تو سودان جنوبی دعوا راه میفته، بین اریتره و مصر دعوا درست میکنن و امثال این. تو آسیا هم یعنی این تشکیلات درست شده که منافع تمدن غربی رو که سمبولش آمریکا و به قول خودشون ائتلاف فرا آتلانتیک و هر کس که با اینها همراه باشه شرکای منطقه‌ایشون به صراحت میگه ترامپ دیگه اگر ما دستمون رو از پشت این شیوخ برداریم 1 هفته 2 هفته بیشتر دوام نمیاره و اینا خودشون قبول دارن، به زبان نمیارن ولی در عمل کردشون میبینیم دیگه. نمونه اخیرش قطر متحده راه برد دیگه، بزرگترین پایگاه آمریکایی در کشور ذره‌ای وجود داره ولی میبینیم که چطوری باش رفتار با عربستان همینطور بقیهشون همینطور. یعنی ما اون چیزی که اینها خودشون تعابیری که به کار برن گویاست ما و متحدینمون، ما و شرکای منطقه‌ای، اینا رو ما از این سازوکار استفاده میکنیم که امنیتشون رو منافعشون رو تامین کنیم. هر کی هم با ما نیست براش دردسر درست میکنیم به شیوه‌های مختلف. حالا روسیه چه جوریه، چین چه جوریه و ونزوئلا اونور در آمریکا لاتین یه جوریه، قبلا کوبا یه جوریه و نمونه هاش کم نیست اگه آدم بخواد اسم ببره. هر کشوری که با این سازوکار و در راستای منافع تمدن آنگلوساکسون غربی همراهی نکنه با چالش مواجه میشه و اتفاقا این سازوکارها رو درست کردن که بتونن اونها رو راحت تر چالش بکشن. الان قصه هسته یا خود ما یه نمونه خیلی بارز این قصه هست.
داستان درست میکنن و کشور رو به چالش میکشن و به هر شکلی که بتونن تحت فشار قرار بدن. ته حرفشون هم تکراریه، ته قصه که میگید چیه موضوع که باید بیایی ما را ببینید. این حرف رو ما از زبان سولانا 20 سال پیش شنیدیم، امروز هم میشنویم که میگه آژانس، توافق شما با آژانس گروسی که حالا بی آبروتر از این آدم توی سابقه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی وجود نداره. میگه توافق شما با گروسی کفایت نمیکنه و بیای ما رو ببینید. صریح تر از این حرف رو 20 سال پیش آقای سولانا در لندن به طرف ایرانی گفتم آقا ما داریم با آژانس مسائلمون رو یکی که حل کردیم، یه مسئله دیگه مونده، اونم در پروسه حلش پسه. و اینا با تکنیکالیتی یا قصه هست، شما باید بیاین ما رو ببین. و الان هم داره تمام فکر نمی کنم که این ساز و کارها بتونه صلح و امنیت شامل و جامع رو ایجاد کنه، ولی صلح و امنیت برای یک کشورهایی که در اون بلوک قرار دارن و بله تلاششون این هست که تأمین کنن، هرچند اونم نتونستن دیگه. یه بهترین نمونهش همین رژیم صهیونیستی 70 ساله در تلاشن که امنیت این موجود رو تأمین کنن. و اگر میتونستن یه دفعه من مسکوای که اصلا این نخبگانه یهودی بگو مگو داشتیم سر این قصه که آقا یه روش غلط رو که 70 سال تکرار نمی کنم. اگر قرار بود که این روش امنیت اسرائیل رو تامین کنه تو این 70 سال یه نتیجه رسیده بود. خب بیان یه بار یه روشی دیگه امتحان کنه. گفت درست میگی، اما این حرف مال توی کتاب هاست، ما غیر از این گزینه دیگه نداریم. یا حالا در برخی مواقع دیگه وقتی تجربیات گذشته همین تمدن غربی رو نگاه میکنیم، با همه تلاشایی که کردن نتونستن همه جا منافع و امنیت خودشون رو تامین کنن. یکی از تجربیات اخیرشون همین تجربه افغانستان، 20 سال با همه امکاناتشون اومدن تو این کشور جهان سوم یا با تعبیر خودشون و بعد 20 سال هم مجبور شدن با اون افتضاح بذارن فرار کنن که حالا به جمهورشون داره دوباره شاخاشون نمیکشه که اگه افغانی ها به ما راه ندن برگردیم به پایگاه بگرام که ما ساختیم، علم کنیم بل کنیم. خب اگه روش هاشون درست بود که نباید بعد از 20 سال تو این کشور فقیر به مرحله‌ای برسن بعد از اون همه تلفات جانی و مالی و هزینه هایی که کردن که مجبورشن بذارن برن پایگاه بگرامشون بیفته دست رقیبشون و حالا با تهدید و درشتگویی اینها بخوان که برگردن اونجا و طرف افغانی هم با همه مشکلاتی که داره بگید که حرف زیادی نزن. اینه که به هر حال اشتباه کاری هم داشتند و دارند. یکی از اشتباهات بزرگشون هم همین حرکت اخیری که نسبت به ایران کردن. مشکل ما هم هستیم. مشکل این که طرفت احمق باشه، حماقت بکنه، تصمیمات بگیرد که نه تنها منفعتی برای اون نداره بلکه اون هدفی که براش حساب کتاب کرده به نتیجه مطلوبش نرسه و موضوع را پیچیده تر هم بکنه. خب الان شما ملاحظه میکنید دیگه، ما به هر حال داشتیم توی چارچوبی مذاکره میکردیم با اینها، با وساطت عمان و دیگرانی که داشتن کمک میکردن که این مذاکرات به نتیجه معقولی برسه. خب یه تصمیم احمقانه و دیوانه‌واری گرفتن، یه خسارتایی به ما زدن، یه خسارتایی به خودشون خورد
الانم توش موندم، هیچ راه حلی ندارم. با دروشگویی و پرت و پلا گفتن هم که مشکلی حل نمیشه. این فشارها هم که دارن میارن داره به قول معروف به سقفش میرسه و اگر عاقل باشن باید متوجه شده باشن که ایران کشوری نیست که در مقابل قلدری و دروشگویی اینها و اشتباه کاری اینها کوتاه. ما هم گزینه دیگه نداریم به غیر از اینکه به اینها اثبات کنیم که این روش در رابطه با ایران حداقل پاسخ جواب نمیده. اینا یکی از گزینه هایی است که ما ناچار باید بهش توجه کنیم، حالا در هر مذاکره‌ای به هر شکلیش، در نیویورک، در مسقط و در هر جای دیگری، در ژنو، در وین، در مذاکرات رسمی، در مذاکرات غیر رسمی، در تعامل با نخبگان آمریکایی که به هر حال از مسیرهای مختلف سعی میکنن با ما ارتباط بگیرن، باید این حالیشون کنیم. بعضی وقتا حالی کردن این هم کار آسانی نیست، ولی به قول انگلیسی ما چویس دیگری نداریم جز این که به اینها تفهیم کنیم که این روش اگر قرار بود نتیجه بخش باشه در رابطه با ایران تو 40 سال گذشته جواب داده. کما اینکه اون حماقتشون در رابطه با فلسطین اگر قرار بود پاسخگو باشه تو این 70 سال باید یه راهی پیدا می‌کردن. اینا که مدعیان دنیا رو اداره میکنن یه کیسی فلسطین رو تو این 70 سال نتونستن اداره کنن. کیس ایران هم که نتونستن روز به روز حماقت ها روی حماقت ها باعث پیچیده تر شدن موضوع شده. و البته توی فرهنگ انگلیسی یه ضرب المثلی دارم، یعنی میخوام بگم یه بخشی از مشکل فرهنگیه که میگه وقتی شما 2 مسئله داری و نمیتونی حلش کنی، یه مسئله سومی بهش اضافه کن، شاید شما رو به هم نزدیک‌تر بکنه، امکان اینکه مشکل حلش بکنه بیشتر میشه. یه پدیده فرهنگیه دیگه و این رو ما از زبان سولانا هم شنیدیم. یه موقعی یه معاونی داشت ایشون، معاون امور امنیتیه، همون به اصطلاح تشکیلات سیاست خارجی اتحادیه، آقای کوپر نامی بود، انگلیسی هم بود. اینا یه موقعی تصمیم گرفتن که منافقین از لیست گروه تروریستیشون خارج کنن. بعد همون موقع مسئول حوزه اروپا بودم تو وزارت خارجه، به سفیرمون در بروکسل گفتم با اینا صحبت کن، بگو ما این همه مسئله با هم داریم، بی خودی چرا مسئله اضافی دارید به مسائل رو اضافه میکنید؟ اینا رو که شما خودتون بهتر از ما میشناسید، ما که بهتون نگفتیم اینا رو بکنید تو لیست ترور، خودتون یه موقعی تشخیص دارید کردید، حالا درشون میارید، چه فایده‌ای برای شما داره؟ فقط این مسئله ما اضافه میکنید. هفته رو صحبت کرده بود آقای کوپر، دقیقا همین رو بهش گفته ما مسئله که با هم داریم فعلا حل نمیشه، ما هم دنبال اینیم یه 4 مسئله دیگه اضافه کنیم، شاید بتونیم بعد همشو یه پکیج با هم معامله بکنیم و تفاهم کنیم. منظور اینه که یه بخشی از این قصه هم بحث نگاه‌های فرهنگی ها بود، خطاهای شناختی، پارادایم و این حرفه که این روزان بعضی ها راجع بهش حرف میزنن. پارادایم طرف این تیپیه، حالا که 2 مسئله داری حل نمیشه یا یه مسئله سوم و چهارمی هم تولید کن، شاید یه راه حل پیدا شه. این هم روش رو و نگاه طرفای معاصر در حوزه تمدنی غرب. آقای دکتر، حالا پیرو بخش دوم صحبتاتون، به نظرتون فعال شدن مکانیسم ماشه چقدر میتونه این مشروعیتی به اسرائیل بده برای اینکه حالا بخواد دوباره این اشتباه خودش رو تکرار بکنه؟ چون الان نقل قول‌های زیادی هست که رژیم اعلام کرده که من آمادم دوباره به مثلا ایران حمله بکنم و غیره. به نظرتون اگر بخوان چنین اشتباهی رو دوباره مرتکب بشن، فعال شدن مکانیسم ماشه چقدر میتونه بهشون مشروعیت بده؟
والا در حد فضا سازی رسانه‌ای که خب حقوق‌های رسانه‌ای قوی در اختیار دارن و این کار قبلا هم کردن دیگه. تظاهر عراق جلو چشم همه ما هست، عراقی که بازرسای آژانس بارها گفته بودن که آقا این چیزی نداره، ولی هانس بیلیکس هم زنده است. یکی برد ازش بپرسه شما تو عراق چی کار میکردی؟ آقا ما به اینها داشتیم مرتب گزارش میدادیم که ما همه جا رو زیارت کردیم، اینجا هیچی نیست. منتها توی مرحله ای رئیس جمهور آمریکا گفت آقا جمع کنید بیان بیرون، ما میخوایم فردا حمله کنیم. یعنی اینطوری نیست که بگیم نیازی به این دارن که یک امر واقعی وجود داشته باشه تا اینها اون تصمیمی که گرفتن رو بخوان عملی کنن. از هیچی میتونن با توجه به توانایی رسانه‌ایشون یه چیزی درست کنن، از کاه کوه بسازن یا برعکس کوهی را کاه نشون بدن، که ما اینکه تو قضیه فلسطین این روزا میبینیم. اینه که از این جهت نیازی به مکانیسم معاش و امثال اینها ندارن، ولی خب بله اینها بهانه های خوبیه که میتونه حداقل افکار عمومی رو یه جوری اصطلاح میست اینفورمیشن که مهندسی بکنه، بله افکار عمومی رو مهندسی بکنه که بله ما داریم یه کاری میکنیم که یک خطری بالقوه رو مثلا یک خطر بالفعلی رو برطرف کنیم. این بهانه رو به دست اینها میده، ولی بحث من اینه که اگر این بهانه هم نبود، خب همین حمله‌ای که کردن در 12 روز درگیرش بودیم، اون موقع هم بحث اسنپ بک و این حرفا نبود که داشتیم مذاکره میکردیم. به قول وزیر خارجه خود ما به میز مذاکره حمله کردن. پس نیازی به این چیزا واقعا ندارم. اون چه که اینها رو باز میداره از اینکه این اشتباه احمقانشون رو تکرار بکنن، پیام های قوت و قدرت و اقتدار از طرف ماست. این سگ اگه ازش ترسیدی، هر چقدر شما سریع‌تر فرار کنی اون سریع‌تر میاد دنبالت و جری‌تر میشه. اگه ایستادی جلو و نشون دادی که ازش نمیترسی، اون هم وای میسادی. این هم باز از خصلت‌های فرهنگی شونه که ما بارها و بارها تجربه کرد که اگر حس کنه که شما ترسیدی، پرخاشگرتر میشه، درشت‌گوتر میشه. ما الان هیچ گزینه‌ای بهتر از این نداریم که از همه مسیرهای ممکن، رسمی یا غیر رسمی، در سازمان ملل، در مجامع دیگه بین المللی و از مسیرهای دو جانبه پیغام‌های قوت به اینها بدیم که این حماقتتون و این دفعه ما کوتاه اومدیم، درخواست آتش بس کردید، پذیرفتیم، دفعه دیگه از این خریت رو بکنید. اینطوری نیست. تجربه سوریه هم جلو چشممون. حافظ اسد بشار اسد احمق اگه امکاناتی که در اختیار داشت رو همون روزهای اولی که اسرائیلی‌ها فضا و خاکش تجاوز کرده بودن 1/10 ریخته بود به سر اسرائیلی‌ها، به این سرنوشت دچار نشد. هی کوتاه اومد، این نرمش نشون داد، طرف مقابل جری‌تر شد و آخرش هم این شد که همه این امکاناتی که این داشتیم روی دریایی، هوایی، زمین، موشک، همه‌شو اینا بعد که این فرار کرد اومدن نابود کردن. خب این چه خریتی بودیم که میگم یک کسری از این امکاناتش اگه ریخته بود سر اسرائیلیا قطعا این اتفاقات نمی‌افتاد، اصلا صحنه عوض میشه. حالا ما هم این تجربه جلو چشمون اون خریت کرد، ما باید مواظب باشیم خریت اون رو تکرار نکنیم. اگر اینها باز حماقت کردن و خواستن به ما تعرض بکنن، ما باید شدیدتر از دفعه قبل پاسخشون رو بدیم
و اعلام هم کنیم که هر جا، اینا حضرت آقا هم قبلا گفتن که هر جا به ما تعرضی بشه مشابهش جواب میده. اینا باید باور کنن سیگنال هایی که ما میدیم اگر ضعیف باشه ما فکر میکنم این شوخیه. اینا ما باید به طور قوی جدی به اینها حالی کنیم که قصه همینه ها، تعرض احمقانه بعدیتون پاسخش شدیدتر خواهد. اما اگر حس کنن اما ترس دیدیم ما رو نگرانیم وای چطور میشه وای چی میشه، اگر اینا حمله کنن چه خواهد شده، این ترس دو دلیه ما اینه که اون رو جدیدتر میکنه و ما خیلی باید مراقب باشیم، حالا هم تو فضای رسانه توی افکار عمومیمون و به ویژه در پیغام و پسپامای دیپلماتیکمون. به نظر من باید این علامت قوت و قدرت و استقامت رو که همیشه مورد تاکید رهبری هم بوده به اینها منتقل کنیم. در غیر این صورت احتماله که خریتشون رو تکرار کنن. خیلی متشکرم دکتر. یک سوالی که در واقع دغدغه حالا چه دغدغه ما چه در سطح نخبگان توی کشور و چه در سطح عامه مردم بحث فروش نفته، یعنی به عنوان یه جورایی اساسی ترین کالایی که ما داریم باش تجارت میکنیم. به نظرتون فعال شدن این مکانیزم ماشه چقدر میتونه تأثیر بذاره بر فروش نفت ما؟ یعنی شرکای اصلی ما در بحث خرید نفت که مشتری نفت ما هستن چه واکنشی نسبت به این موضوع خواهند داشت؟ بله خب طبعا کار مشکل تر میشه، در این که تردیدی نیست، چون منحصر به خود مشتری هم نیست، اون ناوگانی که باید این نفت رو منتقل کنه اینا تحت نظارت دقیق تری قرار میگیرن، تحرکاتشون رصد میشه، مزاحمت ها براشون بیشتر خواهد شد. طبعا خریداران ما شناسایی میشن، رصد میشن و به طور مشخص تحت فشار قرار میگیرن. حتما بهشون مراجعه خواهد شد که آقا نفت از ایران نخرید. حتی براشون گزینه های جایگزین تعریف میکنن. اگه ایران به مثلا با x دلار تخفیف میفروشه ما به فلانی میگیم با 2x تخفیف بده. از این ابزارهای این تیپی هم در گذشته استفاده کردن، هم در آینده استفاده خواهند کرد. خبر موثق و مستند داریم که وقتی میبینن یک کشوری که نیاز داره به انرژی ارزان ناچاره با ما تعامل داشته باشه، میرن به یکی از عواملشون در حوزه اوپک میگن که آقا تو نفت فلان کشور رو تامین کن، تخفیف هم بهش بده و اون چاره ای نداره غیر از اینکه اطاعت امر بکن. اینا تجربیاتیه که ما مشاهده کردیم و در آینده هم طبعا همین مشکلی که الان با روسا دارن، با هندی‌ها، ببین چه مدت از روسا نفت قابل توجهی خریداری کردن با تخفیف قابل توجه. الان آمریکای هند رو تحت فشار شدید گذاشته که آقا از روسیه نفت نخر. خب حالا هند نیاز داره به انرژی ارزان چون مصرفش هم کم نیست، 1,500,000,000 نفر رو تقسیم کنه. خب این نفت میخواد دیگه، از روسیه نخره باید از ایران بخره، از ایران نخره باید از یه جای دیگه تامین بشه. لذا هم چیزامون به اصطلاح مشتریای ما هم بله تحت فشار قرار خواهند گرفت. پالایشگاهایی که نفت ما رو میتونن پالایش بکنن اینا تحت فشار قرار میگیرن، تحریم میشن بعضیشون. منتها خب این یه بخشش بستگی به حجم و تاثیرگذاری فشارهای آمریکا داره. یه بخشش هم اینه که به هر حال انرژی یک چیزی نیست که دنیا بتونه خودش رو ازش بی نیاز بدونه، بلکه همه آمارها نشون میده که روز به روز
با توجه به سطح توسعه کشورها نیاز به انرژی هم روز به روز افزایش پیدا میکنه. حالا درسته دارن تلاش میکنن انرژی های نو و انرژی های جایگزین و نمیدونم خورشیدی و چی رو ترویج کنن، اما آخرش بخش عمده انرژی دنیا از طریق نفت و گاز طبیعی داره تامین میشه و بزرگترین پمپ بنزین دنیا هم که تو حوض خلیج فارس و ما هم بخش عمده از این پمپ بنزین هستیم، چه در حوزه نفت چه در حوزه گاز. و اگر روسیه و کشورهای آسیای مرکزی مثل قزاقستان و ترکمنستان و اینها بخوان نفتشون رو به دنیای آزاد به قول معروف بفروشن و اسیر همسایه هاشون نباشن، باز بهترین مسیرشون برای انتقال انرژی به بازارهای دنیا از طریق ما هست. در قالب سواب قبلا تجربه کردن، در آینده هم یکی از راه‌ها و گزینه هاشون همینه و این امتیازی است که ما داریم در این خصوص. ولی بله طبعا سوالتون رو بخوام به طور مشخص جواب بدم، بازار نفت ما طبعا یکی از حوزه هایی است که به طور مشخص رصد میشه از طرف رقبای ما و هم ما رو تحت تاثیر قرار میده در آینده در سایه اسنپ‌بک و هم مشتریامون رو و هم ناوگانی که میتونه این نفت رو به اصطلاح جابجا بکنه و هم پالایشگاه هایی که میتونن نفت ما رو پالایش کنن. کل زنجیره رو تحت تاثیر قرار ولی چون به شدت هم رصد میکنن به هر شیوهی، ولی نمیتونه قطع بکنه این زنجیره. نه قطع نمیتونه بکنه، چون عرض کردم انرژی مثل اکسیژن این رو برای حیات کشورها. لذا وقتی که شما نتونی از اکسیژن هوا استفاده به موقع و درست بکنی، مجبوری بری کپسول اکسیژن بگیری یا طور مصنوعی خودت از خفه شدن نجات بدی. اون اکسیژن مصنوعی در بحث انرژی میشه راه‌های غیر متعارفی که سعی میکنن طرفین پیدا کنن، هم فروشنده هم خریدار. در حال اینجا ابتکاراتی که رشد میکنه و هر روز روش‌های ابتکاری ایجاد میشه که طرفین بتونن نفس بکشن. خیلی متشکرم دکتر. بحث بعدی که مطرح میشه، خب حالا ایران طی چند سال اخیر تونسته به پیمان‌های بین‌المللی مختلف بپیونده، مثل بریکس، مثل شانگهای، که حالا در واقع با تعابیری مثل رویکردهای غیر غربیشون خیلی شناخته شده هستن تو دنیا. به نظر شما از طریق دیپلماسی فعال در چنین سازمان‌هایی به چه نحو و به چه اندازه میتونیم از تبعات و اثرات منفی مکانیسم ماشه کم بکنیم؟ چقدر چنین پتانسیلی وجود داره؟ بله، اساس این تشکل‌ها که اسم بردید، چه بریکس، چه شانگهای، چه اوراسیا، اتحادیه اقتصادی اوراسیا که اون هم ظرفیتی بزرگی است که اخیراً ما بهش ملحق شدیم و تعرفه ها اون هم نزدیک به صفر شده در خیلی از زمینه ها. فکر کنم 400-500 قلم جنسه که تعرفه هاش نزدیک به صفر شد بر اثر این الحاق ما به این اتحادیه. اساساً این تشکل ها یا این رژیم ها اگر اسمش رو بذاریم ایجاد شده به خاطر همین که فرمودید که اون یک جانبه گرایی غربی رو سعی کنه یه جوری باش تعامل کنه که اون نتونه سلطه مطلق بر همه ابعاد روابط کشورها ایجاد کنه، چون اون طرف تلاشش اینه دیگه. همه این تشکیلات رو در طول این 70-80 سال بعد از جنگ جهانی درست کردن که بتونن هر حرکتی اقتصادی و به تبعش هر حرکت سیاسی
و اجتماعی و فرهنگی رو در دنیا رصد کنن و مدیریت کنن. این امر روشن. اون نهادهای برتن وودزشون مثل بانک جهانی، صندوق بین‌المللی، پول، قراردادهای گات که بعد تبدیل شد به سازمان تجارت جهانی، اینها همه ابزارهاییست که درست شده. بحث سویفت و اینها که هر دلاری میخواد تو دنیا به چرخه، اینها تصویرش داشته باشن، بدونن از کجا به کجا برای چی داره این کار انجامش. خب این سلطه اقتصادیشون، سلطه سیاسیشون هم که از طریق بقیه نهادهای بین‌المللی سعی کردن تحمیل کنن و خب کشورهایی که الان مبتکر این تشکل‌ها شدن مثل شانگهای، مثل بریکس، توی اساسنامه هاشون هم هست دیگه، چیز پنهانه نیست که دنبال چند صدایی و چند قطبی بودن دنیا میکردن، یعنی فرار از تک قطب. خب طبیعیه که این برای ما که یک بازیگر مؤثری در صحنه منطقه‌ای و بین‌المللی هستیم و معترضیم به این نظام سلطه یک جانبه نگر تحمیلگر و 40 ساله داریم هزینه میدیم به خاطر این مخالفتمون و چالش هایی که داریم. این فضاها برای ما یک فرصتی است که بتونیم ایدئال هامون رو و گفتمان عدالت محوری که ناشی از گفتمان انقلاب اسلامی هست رو توی اینجور مجامع هم ترویج کنیم، تبلیغ کنیم، یادگیری کنیم. و خب چون در این مسیر با هم دیگه اشتراک منافع داریم، طبیعیه که میتونیم از این ظرفیت ها استفاده کنیم. کشورهای مبتکر این نهادها مثل چین در شانگهای یا چین و روسیه و اون چند نفر کشورهایی که بریکس رو تأسیس کردن مثل آفریقای جنوبی و برزیل و اینا بازیگرای عمده‌ای هستن، هر کدوم در مناطق خودشون و در سطح بین‌الملل و با ما در این راستا اشتراک منافع دارن دیگه. اما این که حالا ما از این یا همین اوراسیا به هر حال یک منطقه وسیعی است با ظرفیت‌های اقتصادی قابل توجه و بکر، مخصوصا بعد از اینکه روس‌ها هم مورد تحریم‌های گسترده قرار گرفتن، این منطقه هم یکی از فضاهایی است که ما هنوز میتونم بگم خیلی ازش استفاده چندانی هنوز نکرده. بکره و نمونش عرض کردم مثلا ازبکستان سفیرش اومده یا آقا میخواد از 500 میلیون برسونیم به 2 میلیارد کمک کنیم، یعنی اسپانیا بیان کمک کنه، تهران یا بیان کمک کنه. الان دعوت کردن استاندار اصفهان رو به سمرقند ببینن مثلا چیکار میتونن در این راستا بکنن به طور مشخص. آقا پاشو بیا، ما میخوایم ببینیم چطوری میشه با اصفهان مثلا به عنوان قطب تولید فولاد ایران که ما به شدت اونجا توی ازبکستان نیاز داریم، بیان کمک کنید تا این 500 میلیون رو برسونش 2 میلیون. این طرف چیکار کنه؟ ما این که هی داریم قصه میگیم برای خودمون و استخاره میکنیم حالا اسپان چه کند، تهران چه کند، نمیدونم مجوزش کی بده، نمیدونم پیمان ارزش چیکار کنیم. به اون چرخه باطله بروکراسی ماست، واقعا بروکراسی ما فشل کننده است. وگرنه ما تو این بلوک بندی هایی که اشاره فرمودیم به شدت ظرفیت داریم برای استفاده، فقط خودمونیم که باید یه مقدار کلامون رو قاضی کنیم و زودتر به تصمیماتی برسیم و باید اجرا بشیم. هی جلسه بذاریم و هی نامه بدهیم، این کارا چیز از توش در نمید. دوباره برمیگردیم به همون که میگه چون یک نظر کمتر خیش دراندی، ما هر جا کم آوردیم اگه خوب دقت کنیم میدونیم که یه جاش خودمون لنگیدیم. و عرض میکنم به هر حال بروکراسی پیش در پیچ ما
یه مقدار در این زمینه مقصره. اگر ما نباید امروز وضعیتمون این باشه که هست. حالا بگذاریم از خطاهایی که احتمالا میتونیم بگیم در حوزه مدیریت سیاست خارجی کشور داشتیم که به جای خودش قابل نقد هست، ولی تو حوزه به اصطلاح اقتصاد سیاسیمون و تجارت خارجیمون و جذب سرمایه خارجی خیلی ظرفیت ها داشتیم. خودمون به خاطر دست پاگیری بودن بروکراسیمون نتونستیم از اون ظرفیت ها استفاده کنیم. خیلی متشکرم دکتر. سوال بعدی این که چقدر محتمل میدونید این که ایران بخواد بره ذیل ماده 42 منشور که اون اقدامات در واقع نظامی و حالا دیگر ابزارهایی که تعبیه شده ذیل اون ماده بخواد برای ما فعال بشه، مخصوصا توی چشم انداز بلند مدت، مثلا توی چشم انداز 10 ساله. حالا اینم اضافه بکنم که طی چشم انداز بلند مدت چقدر محتمل میدونید که ما بتونیم حالا از طریق استفاده از دیپلماسی فعال بتونیم از ذیل فصل 7 به طور کلی بیایم؟ بله، هر دوش ممکنه، هر دوش هم لوازم خودش رو داره. این که بریم زیر اصطلاح ذیل فصل 7 طبیعیه که اجماع 5 کشور داره حق وتو رو میطلبه. با توجه به چشم انداز روابط چین و آمریکا و چشم انداز روابط روسیه و اروپا، این حداقل تو چشم انداز 10 ساله که شما اشاره کردید بسیار بعیده. علتش هم خیلی روشنه، چون چین و روسیه فعلا هر دو یکیشون در حال جنگ اعلام شده است و یکیشون در حال جنگ اعلام نشده است و ما هم که شلنگ پمپ بنزین دنیا دستمونه، حالا چه صادرات خودمون چه اعمال حاکمیتمون بر خلیج فارس. حالا بعضی وقتا بعضی‌ها میگن آقا تنگه هرمز رو ببندید، اینها نیازی به بستن تنگه هرمز نیست به معنی فیزیکیش. تاثیرگذاری هزار شیوه داره. امنیت کشتیرانی در خلیج فارس و دریای عمان رو الان ما داریم تامین میکنیم. اگر ما نباشیم تامین امنیت این حوزه زمان قبل از انقلاب، تجربه قبل از انقلاب هم بوده، اصلا یکی از علت اون سیاست توی این پیلارا به اصطلاح سیاست دو ستونی قبل از انقلاب این بود که آقا دو تا کشور توی منطقه هستن که میتونن به حفظ امنیت منطقه کمک کنن. اقتضای ژئوپلیتیک بود دیگه، وگرنه رژیم ها میان ولی ژئوپلیتیک تغییر پذیر نیست. لذا پس ما شلنگ پمپ بنزین دنیا دستمون و تنها کشوری هستیم تو منطقه که جلوی زیاده خواهی های نظام سلطه جهانی غربی رو طالب جلوش ایستاده ای کرد. تو منطقه شما هیچ کشور دیگه رو نمیتونه بگید که آقا این هم چالشگری با نظام سلطه. ترکیه که عضو ناتو، عراق که این وضعیت داره، عربستان که اونطوریه، بقیه‌شون هم که دیگه تکلیفشون روشن. تنها کشوری که الان تو منطقه چالش میکنه با اون یک جانبه گرایی تمامیت خواه مطلق اندیش غربی یه بازیگریست به نام جمهوری اسلامی ایران و تحلیل خود چینی ها و روس ها اینه که اگر این بازیگر هم بره توی کمپ غرب، خب ناتو میشه همسایه چین که این روزا هم
ترامپ داره میگه آقا ما میخوایم برگردیم بگرام با حساس ترین مراکز نظامی چین 3 ساعت فاصله داره، یه نزدیکتر از این. کما اینکه دعوای روسیه با اروپا سر اوکراین رو همین ملاحظه است که آقا شما آمدین چشمی به من، هر لحظه میتونی بر من مزاحمت ایجاد کنید. پس چین و روسیه علیرغم مشکلات خودشون، علیرغم ملاحظات خودشون، اینا فهمیدن و البته فهمیدنش هم نیاز به هوش و استعداد زیادی نداره که این بازیگر تو منطقه است، بازیگری کلیدی، بازیگری که به قول خود انگلیسی ها گیم چنجره، کینگ میکره، یه بازیگر ساده نیستیم ما. اصلا همین 40 سال سر همین نکته است که این یه بازیگر گیم چنجره تو این منطقه، پس سعی کنیم بیاریمش توی بلوک خودم. رسا چین و روسیه طبعا اگر سیاست مدارشون، تصمیم گیرندگانشون، تصمیم سازانشون آدم عاقلی باشن، به هیچ وجه اجازه نمیدن که ما بریم عید فصل 7 که راه باز بشه برای لشکرکشی جهانی علیه ما به سرکردگی غرب، چون در این حالت چیزی گیره اونا نمیان. این پیام روشنی. اما فصل به اصطلاح 7 بند 41 که الان با این اسنپ بک ما دوباره برگشتیم اونجا. خب همینطور که میدونید این به اصطلاح به تعبیر خودشون یه تله راهبردی بود که غربی ها توی این قصه برجام گذاشتن و حالا بحثایی هم هست که مثلا طرف روس هم هشدار داده بود در این مذاکرات که آقا این کار خطرناکی هست نکنید، ولی خب مدعی هم که طرف ایرانی حساسیت نشون نداد و شد. این تجربه بسیار ناگواریه براشون اشاره کردم قبلا. آیا ما میتونیم در ادامه با فعالیت دیپلماتیکمون با گفتگو و مذاکره با اصحاب دعوا همین 5 کشور مجددا یه راهکاری پیدا کنیم که از بند 41 هم بیان بریم؟ طبعا امکان پذیر هست، منتها بستگی داره که سیر تحولات و تلاش‌های دیپلماتیک ما و نحوه تعاملمون با این 5 کشوری که باید نظر مثبتشون جلب بشه تا ما بتونیم از این تله‌ای که درش گرفتار شدیم خارج بشیم. این بستگی داره باز به برنامه ریزی خودمون، با روی کردمون در مذاکرات، با نشان ندادن ضعف و البته با ابتکار، تلاش فکری. یعنی ما باید از ظرفیت فکری نخبگانمون، حالا چه نخبگان ایرانی چه نخبگانی که تو دنیا هستند و علاقه‌مندند به اینکه ایران حفظ بشه و به عنوان یه بازیگر گیم چنجر بتونه در این مسیر مقاومت کنه و نگذارد که دنیا دوباره بیفته توی مسیر تک قطبی. چون واقعا اگر ایران به هر دلیلی دوباره وارد کمپ غرب بشه، ما وارد یه فاز جدیدی در سیاست جهانی خواهیم شد. موازنه قوا رو کامل تغییر خواهد کرد. عرض می‌کنم که این چنجره بر هم که مثلا یه شیفت و یک زلزله 7-8 ریشتری دوباره در ژئوپلیتیک جهانی ایجاد میشه و اینا چینی‌ها و روس‌ها میفهمن، هندی‌ها هم میفهمن. منتها هندی‌ها باز هنوز نگاهی به غرب و آمریکا دارن به خاطر اون مشکلات حل نشدهشون با چین و یه نوع رقابت‌های دیرینه‌ای که با هم دارن و البته تعاملاتشون با پاکستان و نحوه تعامل چین با پاکستان، یه سری به اصطلاح بحث‌های رقابت‌های منطقه‌ای که دارن. ولی چینی‌ها خب نشون دادن که حواسشون هست، تا اونها هم عرض کردم هنوز
خودشون رو در مرحله ای نمیبینن که بتونن بایستن تمام قد و با یک جامعه گرایی آمریکایی و غربی مقابله کنن. رسما هنوز دوست دارن که مماشات کنن و در این مماشات سعی میکنن که ابزارهای قدرت خودشون رو تقویت کنن، حالا چه در حوزه نظامی، چه در حوزه اقتصادی و چه در سایر حوزه‌ای که حالا اسمش رو بزنیم قدرت نرم. هم در حوزه تکنولوژی که واقعا با سرعت هم دارن پیش میرن. بعضی حوزه ها از غرب جلو زدن، اینا مشهوده، ولی خب هنوز اون پکیج کلی که بخوان به استناده به اون با اتکای اون تمام قد بایستند و ادعای رهبری جهانی بکنن، هم توی فرهنگ کنفوسیوسیشون این نیست. یعنی تفاوت فرهنگی هم با فرهنگ آنگلوساکسون دارن از این جهت. منتها باز اصل قصه برمیگرده به ابزارهای قدرتشون که در حال تقویتش هستن و همه نگرانی آمریکایی هم همینه دیگه. از زمان اوباما که رسما سیاست شیفت به سمت شرق رو مطرح کردن، از اون دوران به شدت دنبال اینن که چین رو محاصره کنن، یارگیری بکنن، ابتکارات مختلفی هم به کار بردن تا حالا. پس چینی ها متوجه این قصه هستن و اونم البته تلاش متقابل کردن که بتونن با همسایه هاشون مشکلات قدیمیشون رو حل و فصل کنن و از این تلاش به طرف مقابل دارد میکنه که اینها رو محاصره کنه و یک سری همسایه های متخاصم دارن سعی میکنن که با استفاده از ابزارهای خودشون این فضا رو باش مقابله کنن. اینه که بله هر دو مقدوره ممکنه است بستگی داره به عمل کرده خود ما باشه. خیلی متشکرم دکتر. و ما آخرین سوال داده باشه، شاید سوال چالشی هم باشه، به نظرتون واکنش ایران به فعال شدن مکانیسم ماشه و چه جوری باشه؟ حالا توی محفل‌های رسانه‌ای و محفل‌های علمی بعضا پیشنهاد داده میشه که بخوایم از NPT خارج بشیم و یا دکترین هسته‌ای خودمون رو تغییر بدیم. از نقطه نظری شما ما باید چه واکنش مناسبی نسبت به اصطلاح فعال شدن مکانیسم ماشه داشته باشیم؟ والا مکانیسم ماشه که خب فعال شد، حالا یه فرصت کوتاهی هم هست. این روزا که مسئول مربوطه در سفر نیویورک ظاهرا یه پیشنهاداتی دارن با خودشون میبرن که باز هم ببینن تو همین فرصت کوتاه باقی مانده آیا میشه با طرف‌های مقابل متخاصم به یه فهم مشترکی برسیم که شرایط رو از این پیچیده تر و ملتهب تر نکنیم. اینو شما ممکن میدونید؟ خب ببینید در عالم سیاست هنر دیپلماسی هنر ممکناته. یعنی یک دیپلمات هنر اصلیش در اینه که بگرده در بدترین شرایط یک راهی برای برون رفت از اون شرایط پیدا کنه، وگرنه که اگه این هنر رو نداشته باشه که با بقیه آدم ها چه فرق کنه. پس این وظیفه ذاتی دیپلماسی و دیپلمات هاست که هیچ وقت در هیچ شرایطی ناامید نشن. یعنی آقا کار تمام شد ولش، نه، ما تو دیپلماسی همچین چیزی نداریم. کار تمام شد ولش کن نداریم. کار هر چقدر هم سخت بشه، میگم یا بدترین شرایط جنگ دیگه، آخرش وقتی دو کشور هم با هم می‌جنگن، تو همون حالی که دارن می‌جنگن دیپلمات وظیفه‌شونه که راه حل پیدا کنن که هم جنگ خاتمه پیدا کنه و همون موارد اختلافی که باعث جنگ شده رو براش راه حل پیدا کنه. این وظیفه دیپلمات هست. حالا در نیویورک هم یه همچین فرصتی باز فراهم شده برای هم دیپلمات‌های ما هم دیپلمات‌های طرف‌های مقابل ما، هم دوستان ما، هم رقبای ما، هم دشمنان ما. طبیعی دشمنان ما مثل رژیم صهیونیستی و
عواملشون در هر گوشه و کنار دنیا. دیپلمات هاشون الان حتی اکثر سعی و تلاششون اینه که در نیویورک به هیچ وجه فضای مصالحه به وجود نیاد. این وظیفه اونها، سعی هم میکنن به بهترین شکل ممکن انجامش بدن. دیپلمات های غربی اگر باز عقلانیت برشون حاکم باشه باید تلاششون رو بکنن که علیرغم این اشتباهی که کردن و این مکانیزمی که فعال کردن تا این فرصتی کوتاهی که باقی مانده باز فکر کنم یه راه حل مناسب تری پیدا کنن که بتونن مسائلشون رو با ما رفع و فتح کنن، نگرانی های اونها رو ما بتونیم برطرف کنیم، نگرانی های ما رو اونها بتونن برطرف. حالا جمهوری اسلامی به هر حال در عالی ترین سطح حضور پیدا میکنه در نیویورک و تلاشش هم همینه. با پیشنهادم داره میره، اینطور نیست که بگیم دست خالی داره میره، نه، با پیشنهاد حساب شده معقول و سنجیده داره میره. آیا طرف مقابل هم کمشن روی کردی به مذاکرات نیویورک خواهد داشت؟ اینو باید ببینیم چه خواهند گفت و همین روزها. طبعا دوستان ما مثل چین، روسیه، دیگر کشورهایی که میتونن به این بحثا کمک کنن، همینایی که واسطه هستن مثل عمان، دیگرانی که به هر حال در تسهیل مذاکرات میتونن ایفای نقش بکنن، اینها هم حضور دارن و ما امیدواریم که عقلانیت حاکم بشه و این فرصت مذاکرات نیویورک بتونه یه راه حلی از یه طرفین معقول رو بهش برسه. ولی حالا اگر نشد، در حالی احتمال هم اینه که طرف باز با اشتباه محاسباتی که میکنه بیاد و همون درشت گویی ها و پرت و پلاهایی که گفته تا حالا رو ادامه بده. طبیعیه که ما در جایگاهی نیستیم که بتونیم. حالا واکنش ایران به نظرتون چی باید باشه؟ یعنی خروج از NPT باشه، تغییر دکترین باشه، یا اینکه ما از دیگه ابزارهای دیگه که داریم میخوایم استفاده بکنیم؟ بله خب طبعا ما اگر نیویورک نتونه یه راه حلی برای این معضل پیدا بکنه و مکانیزم ماشه با همه ظرفیت‌هاش فعال بشه، طبیعیه که ما هم باید اعلامیه خروجمون از NPT رو اصطلاح به دست مخاطبینش برسونیم و آغاز یه مرحله جدیدی خواهد شد در مذاکرات به برگشت به NPT در مقابل رفع گرفتاری هایی که بر ما درست کرد و اونهایی که علاقه‌مندن به رژیم عدم اشاعه در سطح دنیا تضعیف نشود و مشکلی مثل کره شمالی ایجاد نشود و جمع بشن و همه توانمندی فکری و دیپلماتیک و هنرشون رو تجمیع کنن که یک دستور کار جدید مذاکراتی تعریف بکنن که برگشت ما به NPT در مقابل رفع گرفتاری های ما باشه. یعنی صرف خروج ایران از NPT به معنی تغییر در دکترین امنیتی و هسته ایران نخواهد؟ بله نه، میتونیم اینا تصریح کنیم در بیانیه‌مون. آقا ما داریم از NPT خارج میشیم به خاطر که تمام حقوق عضویت ما در NPT داره پایمال میشه. خب خیلی شما وقتی عضو یک معاهده میشی وظایفی رو تحمیل میکنه اون سند در مقابل امتیازاتی. خب اگر شما همه اون تعهدات رو بخوای اجرا کنی ولی از کوچکترین امتیازات اون معاهده بهره مند نشی، کدوم آدم عاقل این کارو میکنه؟ تو زندگی شخصیمون هم ما هم چیکار نمیکنیم. چرا سرنوشتی کشور چرا اینو محتمل میدونید؟ یعنی با توجه به روی کردی که طرف مقابل داره نسبت به ایران، چقدر محتمل میدونید که بتونیم این
بازگشت ایران به NPT رو حالا در سناریویی که بخوایم ازش خارج بشیم و به طرف مقابل بفروشیم و در ازاش خروج از ماده 41 و بالکل فصل 7 رو بتونیم بخریم. اینا چقدر محتمل میگه؟ خب این عرض بکنم این دیگه بحثی داره به هنر مذاکراتی ما و روی کرده کلی ما در این بحث. اگر طرف مقابل از ما استقامت، جدیت، توانمندی و اقتدار رو سیگنال بگیره، کار کمی نیست. خروج ایران از NPT خودش یه زلزله 8 ریشتره در فضای سیاسی دنیا. ما کار شما نیستیم یه گوشه یه کاری بکنه و هر از گاهی هم یه کلکلی با آمریکایی بکنه تمام بشه. اما سر حساس ترین نقطه دنیا هستیم. اینا باید خودمون متوجه بشیم. مثل هست که میگن آقا تو بنز سیگار نکشید، نه موبایلتون رو جواب ندید. چرا؟ بدیهی ترین کارهایی است که مردم هر روز انجام میدن همه جا. چرا میگن تو بنزین این کارو نکنین؟ چون مکان حساسه. این تا سیگار شما ممکنه این پمپ بنزینه به آتش بکشه. این گوشی موبایلی که زنگ میخوره جواب میدی همون جرقه مغناطیسیش ممکنه پمپ بنزینه به آتش بکشه. حوزه خلیج فارس پمپ بنزین دنیاست. کوچکترین حرکتی توش بکنی بی احتیاطی دنیا رو به آتش میکشه. اینا را طرفای ما میفهمن. بعضی وقت خودمون متوجه نیستیم کجا نشستیم، از چه موضعی باید حرف بزنیم. و ما تجربیات گذشته هم داریم. درشتگویی اینها که چیز جدیدی نیست که. ما تو همین مذاکرات بعضی وقت داشتیم که 3 وزیر خارجه نامه نوشتن، کلی هارتا پر کردن اگه ال نکنید ول نکنید ما فلان میکنیم و ما میکنیم. ما داشتیم انداختیم 100 آشغال دوباره رفتیم سر میز مذاکره و طرف متوجه شده که ما اهمیتی ندادیم، یک کلمه راجع به اون دیگه حرف نزدیم. چرا؟ چون متوجه شدن آقا این حرفات گوش ما نمیره. دفعه اول و دوم نیست. منتها عرض کردم وقتی سیگنال های متفاوت ما بدیم، چه دوستانمون چه دشمنانمون وقت به اشتباه میفتن. نمیفهمه که یکیشون میگه بعض وقت با نمیدونیم این حرفایی که شما میزنید روش کدومه پشتش کدومه، مثل قال چاهاتون که بعض وقت قال چای عبیشنتون آدم اون روش کدومه پشتش کدومه حرف دارم همینطوره. خب این بعض وقت سیگنال های زیگزاگی که ما میدیم از درون حاکمیت یا حتی تو فضای رسانه این خب اینا طرف اینا رو رصد میکنه دیگه. وقت همین آخرین نمونهش همین بود که تو بعد از به قول معروف اون قراردادی که توی مصر امضا شد، خب این مقدمه این بود که آقا میشه پس یه راه حلی پیدا کردی. رئیس جمهوری فرانسه با پررویی تمام میاد میگه که ما نمیدونیم حرفی که از خارج ایران زد حرف همین حاکمیتی یا نه. درسته بخشش هم پدر سوختگیشونه ها، ولی دو صدایی رو شنیدم خالی از واقعیت هم نیست. چرا؟ چون سیگنال های مختلف میشنوم و خب این سیگنال های مختلف طرف رو به اشتباه میندازه. یعنی ما یه اجماع نخبگانی در سر این مسئله هسته‌ای خودمون یا حالا به صورت کلان‌تر در سیاست خارجی خودمون متأسفانه نداریم. نه چیزه روزنامه‌های هر روزم شما نگاه کنید. من هر روز این تیترا رو میبینم. بالاخره ما حدود 20 روزنامه تو کشور داریم هر روز چاپ میشه. همون تیترای اولش رو نگاه بکنید. خود آدم گیج میشه اگر نفهمه که کی از چه موضعی داره حرف میزنه. بعضی ها هم مغز کوچیکا دهنه گوشا هر روز حرفای شاستن. طرف که نمیدونه که این آقای موقعی مثلا حالا نمیخوام اسم ببرم فلان یه موقعی مثلا یه مدت کوتاهی رئیس کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی بود
مجلس بده. یه حرفایی میزنید که یه بچه 6 سالم اگر ممیز باشه این حرف نمیزن، ولی خب تیتر روزنامه میشه رئیس کمیسیون کذا این حرفا زد. خب این برای مخاطب خارجی چه سیگنالیه؟ یا حالا آقایون دیگه که در حال جایگاه‌هایی داشتن در گذشته در حال، لذا تیتر روزنامه‌های روزانه خود ما رو شما نگاه کنید، یه خارجی اینا را که بخونه سرش گیج میده. آخره اگر که ندونه که اینا کیند و جایگاهشون چیه ها، که خب خیلی هاشون نمیدونن دیگه، فلان روزنامه متصل است به فلان نها، ولی میبینی امروز یه سر مقاله می‌نویسد این ورقش میکنه، فردا یه سر مقاله می‌نویسد اون ورقش میکنه. خب یه کسی روزنامه رو مرتب رصد میکنه. اینجا بلبشویه معلوم نیست چی به کیه چی به چیه. وقت نه دوست ما میفهمد که چطوری با ما باید تعاملات دراز مدتش رو تنظیم بکنه، نه دشمنمون میفهمد چطوری باید این سفره رو جمع بکنه. و بعض وقتا ناشی از این میشد که تصمیمات احمقانه بگیرن، مثل این خطای بزرگی که اخیراً کردن و متعرض ما شدن. اینا یه بخشش هم به هر حال میتونیم خودمون رو مبرا کنیم از این که در این تصمیمات اشتباه بی تاثیر به جاهایش تاثیر بذاره. و خب در رأس سیستم هم که هرچی توصیه میکنم آقا هم فکری کنید، نقادی کنید، هم افزایی کنید، ضعف نشون ندید، قوت کشور رو بیان کنید نه ضعف ها رو. کی گوش میده؟ هرکی داره ساز خودش بزنه. و خب این خطرناکه و این آسیبزا بوده و هست و خواهد. توی اون مسیر هم یا ما چطوری از 41 بیان بیرون، چطوری از 42 اجتناب کنیم، همین مباحث اونجا تاثیر گذاره. بالاخره چین اگر بخواد در استمرار اون اهدافی که بر خودش تعریف کرده یک شریک مطمئن با ثباتی داشته باشه توی منطقه ما، یار بهتر، قوی‌تر، پیشروتر، توسعه یافته تر از ما نداره تو منطقه. خودشون اذعان دارن، نیست که ما تعریف از خودمون بکنیم. خودشون اذعان دارن چون مطالعه کردن دیگه، خبر دارن، آمارها رو رصد میکنن، شاخصهای جهانی رو رصد میکنن. الان شما ببینید بر اساس شاخصهای توسعه انسانی که تو سازمان ملل تعریف شده، گزارش هایی که خود سازمان ملل میده با همه اون بایست و به اصطلاح موضع‌گیری منفی که علیه ما دارن، همه شاخص های توسعه انسانی که سازمان ملل تعریف کرده برای اندازه‌گیری میزان توسعه کشورها، ما تو منطقه از تو همه شاخص ها جلوییم. تو ادویکیشن، توی وضعیت تحصیل دختران و زنانش، توی مشاغلش، توی لایف اکسپنتنسی به اصطلاح، توی طول عمر متوسط مردممون، به غیر از بحث‌های ناشی از تحریم ها که اقتصاد ما رو تحت تاثیر قرار داده، توی شاخص‌های توسعه انسانی ما سر آمدیم توی منطقه با معیارهای خودشون. حالا میخوایم معیارهای خودمون رو مبنا قرار بدیم. خب توی داشتن جمعیت تحصیل کرده به قول معروف آماده کار، مبتکر، هوشمند، همین حضور برای بچه‌های ما توی این المپیادهای مختلف در سطح دنیا برای خیلی هاشون تعجب آوره. این کشوری که 40 سال تحت شدیدترین محدودیت ها هست چطوری این استعداداتش رشد میکنن. توی حوزه نظامیش همینطور. یه دفعه توی همین دعواهای منطقه که بود، یکی از این کشورها به آمریکا گفته بود که آقا بیان کمک کنید، دروش گفته بود که ایران که داره تو منطقه جولان میده، یک کسی مثل قاسم سلیمانی داره. قاسم سلیمانی شما کو تا ما کمکش کنید.
یعنی حتی تو حوزه نظامیگری هم میدونن که توانمندی ایران کم نظیره، اگه نگیم بی نظیر. منتها خب آخرش وقتی میخواد طراحی بکنه که آقا من 30 سال آینده میخوام تو منطقه با این کشور کار کنم، هی این سیگنال های زیگزاگی نگرانش میکنه. ها 300 میلیارد دلار هم تو ایران گیر بندازن، فردا چی میشه؟ این دولت رفیع دولت دیگه اومد یا همین مسیر با من ادامه میده یا یادش فیله شده هندستون میکنه، من از اون جایی که سرمایه گذاری کردم بیرونم میکنه. خب در گذشته این تجربه داریم دیگه. لذا سرتون درد نیارم، حداقل 50% قسم مربوط به خودمونه، 50%ش مربوط به رقبا و دشمنان این هاست که حالا امیدواریم 50% خودمون درست بشه و 1% هم که از اون ور داشته باشیم میشیم 51% برنده. ما این تجربه سازمان ملل هم داشتیم سر بعضی از مباحثی که اختلاف نظر داشتیم، کارمون به رأی گیری کشید. بعد از 6 ماه مذاکره رفتیم به رأی گیری در مجمع عمومی. در مجمع عمومی یه بحثی داشتیم سر استم سل ریسرچ، تحقیق در حوزه سلول های بنیادی. تو اون سال آمریکایی‌ها به شدت سایساده بودن پای کار. آقای چیزم اون موقع جمهورشون بود، بوش. بعد از فتح عراق اینا بود که سرمست بودن. تو دستور کارشون اون سال این بود که تحقیق در حوزه سلول های بنیادین انسان رو ممنوع کنیم. یه چیزی شبیه MPT تو حوزه هسته‌ای. خودشون داشتن این صنعت رو، میخواستن بقیه کشورها رو منع کنن که آقا شما حق نداری. البته گفتن خودمونم نمی‌کنیم، ولی اونجا شرکت‌های خصوصیشون داشتن میکردن. و اون موقع تو دنیا 6-7 کشور بودن که توی حوزه استم سل انسانی دستاوردهایی داشتن، از جمله خدا رحمت کنه آقای چیز رو بله که توی ایران تو حوزه توی رویان کار میکردن. خب ما دیدیم اینا خودشون دارن میکنن. 7-8 کشوری اروپایی مثل آمریکا، انگلیس، فرانسه، آلمان، اسرائیل، ژاپن، کره جنوبی، 6-7 کشور تو این حوزه پیشرفته بودن و یه دستاوردهایی هم داشتن. ولی یه سندی که حالا تو سازمان ملل هم کاغذش هست، اسنادش، یه کنوانسیونی با به اصطلاح طراحی کرده بودن و خواستن به تصویب برسونن که آقا پژوهش در حوزه سلول های بنیادین انسانی غیر اخلاقیه و باید ممنوع بشه در سراسر دنیا. خب ما دیدیم که این MPT جدیده تو حوزه لایف ساینس تلاش کردیم 6-7 ماه مذاکره و جلسه و کنفرانس کشورهای اسلامی دور هم جمع کرد. ولی خب صرف وایساده بودن که این کار اون سال بکنن و بعضیا هم به من اون موقع میگفتن آقا این کار تموم شده است، بی خودی آقا خودت نبر، مخالفت نکن با این روند. هم کار خودمون از هم چیزا کشورهای دیگه اسلامی یا غیر اسلام بودن. آقا اینا پارسال این موضوع مطرح کردن، امسال میخوان تصویبش کنن، سندش هم که آماده است، بی خودی زور نزن. مگه میشه ما بوده نبوده ما اینجا پس چه فرق داره؟ تلاش کردیم کشور اسلامی رو توجیه کردیم، گفتیم آقا این صنعتیه که در آینده لوازم یدکی بدن انسان رو میخواد تولید کنه و تولید میکنن به شما به قیمت که خودشون میخوان میفروشن. کما اینکه تو وظایف های تک اکثرا همینطور. ضمن که به لحاظ فقه ما با فقه واتیکان فرق میکنه. اگر نطفه را شما روش دستکاری بکنی هنوز روح درش دمیده نشده، اشکالی از نظر فقه ما نداره. ما چرا باید به فقه واتیکان که میگه از همون لحظه ای که لقاح انجام میشه این در حکم یک انسان کامله، پس شما اگر این نطفه را دستکاریش بکنی در واقع یه انسان را نابود کرده. با این استدلال خواستن این قصه را جمعش کنن. حالا این پوشش اخلاقی و دینیش بود
اونور شرکت هاشون داشتن به قول خودشون روی اینکه کلونینگ بکنند و لشکری از انسانهای متحد و شکل درست کنند و از این حرفا کار میکردن. بیش از 6 ماه مذاکرات ما طول کشید و آخرش رفتیم به رأی گیری. با اختلافی یه رأی بردیم. اما اگر روز اول که گفته بودن آقا نکن فایده نداره بلش کن نمیشه، ما بلش کردیم و بده کار بودیم و روی آنمون تعطیل میکرد. این چیزا میشه به شرط که تلاش کنیم به موقع تشخیص بدیم، ابتکار داشته باشیم، بتونیم یارگیری بکنیم. تو همون رأی گیری 2-3 تا از کشور اروپایی به نفع ما رأی دادن. چرا؟ چون خودشون بین خودشون نتونستن به اجماع برسن، ولی ما در بین کشور اسلامی تونستیم به اجماع برسیم و نه به عنوان ایران، به عنوان نماینده کشورهای اسلامی ما اون لایحه‌مون رو به اصطلاح تیبل کردیم و به رأی گیری رفتیم و میگم با اختلاف یه رأی بردیم. حالا توی قصه اسنپ نکنیم بنده 41 و بنده 42 امثال این همین. اگه تلاش بکنیم حواسمون باشه یادگیری به موقع بکنیم، زحمت داره و بیخیالی یا ولش کنیم کار پیش نمیده. اگر انشالله تلاش بکنیم 50% خودمون درست بشه با 1-2% از اون وقت که بگیریم غالب میشه. تجربه عینی ماست که در حال نشون داده میشه. تو همین اوضاع احوال هم باز میگم چون داشته های خدادادی ما داشته های بی نظیریه. هیچ کشوری تو دنیا نمیتونه بگه که من همه ظرفیت که در ایران نهفته است، ژئوپلیتیکی، ژئواکونومی، ژئوکالچرش، این هایی که ما داریم، سرمایه های خدادادی که ما داریم، هیچ کشوری به تنهایی نداره. اینا رو ما مثل آدم هایی هستیم که یه 7-8 گنج داریم زندگی میکنیم اما معطل یه وعده غذا هست. دقیقا مدیریتمون فعلا این تیپیه و خب اگر بتونیم از این داشته هامون استفاده کنیم همه این چالش ها رو میشه به ما رو برش غلبه کرد و انشالله بتونیم یه گیم چنجر واقعی برای آینده جهان باشیم در راستای انشالله گفتمان انقلاب اسلامی، یک دنیای مبتنی بر عدالت برای همه بتونیم داشته باشیم انشالله. تشکر میکنم آقای دکتر، با سین صدر به سوالات ما پاسخ دادید. از بینندگان عزیزم تشکر میکنم. این برنامه هم با موضوع فعال شدن مکانیسم ماشه و بررسی آثار تبعات اون به پایان رسید. از نقطه نظرات آقای دکتر مصطفی دولتیار استفاده کردیم. انشالله که بهترین ها برای ایران عزیز رخ بده و بتونیم از طوفان حوادث با سربلندی بگذریم. بله، منم تشکر میکنم. فرصت خوبی بود در خدمتتون و انشالله که موفق باشید و بینندگان و دنبال کنندگان شما هم انشالله بتونن هر جایی که هستن نقش مؤثر و سازنده خودشون رو برای ایران آزاد، ایران پیشرفته و ایران پیشتاز در صحنه جهانی ایفا کنن. متشکرم.